مثلا داتاهای مربوطه به وزن اولی و وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی خرگوش‌ها را مانند جدول ذیل در نظر بگیرید. زیری به همبستگی بین وزن اولی و وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی محاسبه کنید. خب برای از اینکه ما خواسته باشیم زیری به همبستگی حساب کنیم، زیری به همبستگی گفتیم با آر نشون بدیم. یه قسمت بنویسم برای شما. آر مساوی میشه به مجموعه حاصل ضرب x و y ها بر تعداد اینا منفی اوسط x ها، یا x ما اینجا وزن اولی گفتیم و اوسط y ها بر انحراف معیاری x ضرب در انحراف معیاری y. خب هر کدوم از جدول اینجا داریم. شماره خرگوش ها چند تا خرگوش داریم؟ ما 5 تا خرگوش داریم. شماره پس 1 2 3 4 5 پس n مساوی شده به عدد 5. وزن اولی هم داریم 1 2 1 3 2. حالا میایم سمیشن از اینا رو به دست میاریم، مجموعه رو پیدا میکنیم. مجموعه x ها سمیشن x مساوی میشه 1 و 2 میشه 3 3 و 3 میشه 6 6 و 1 میشه 7 7 و 2 میشه 9. سمیشن x ها شد 9. سمیشن y ها هم پیدا میکنیم. وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی با y نشون داده. سمیشن رو پیدا میکنیم. سمیشن y برابر میشه، جمع میکنیم. خب بیایم جمع بکنیم. 10 10 و 8 18 18 و 5 23 23 و 4 27. یک بار دیگه متوجه میشیم جمع ساده دیگه. من رقم جمع کردم فرق نمیکنه، این رقم نمیشه جمع بکنم. بگم 8 و 3 11 11 و 7 18 18 و 5 23 23 و 4 27. بیاین حاصل ضرب x ها و y ها، چون اینجا ما سمیشن داریم، سمیشن از اینا رو پیدا میکنیم. پس سمیشن یا مجموعه حاصل ضرب x ها و y ها مساوی میشه به 8 جمع 6 میشه 14 14 و 15 میشه 29 29 و 8 چند میشه؟ 29 و 8. متوجه باشید میشه این رقم بگین 8 و 8 16 16 و 15 31 31 و این عدد 6 چند میشه؟ 37 37. خب حالا این رقم دارین چی به کار دارین؟ اوسط ها رو به کار دارین. میریم اوسط ها رو حساب میکنیم. اوسط ها چی رقم حساب میکنیم؟ مجموعه تقسیم تعدادی ها. خب مجموعه ریشه حساب میکنیم. مجموعه میاییم که مجموعه رو حساب کردیم. قطع کن مثلا داتای مربوطه به وزن اولی و وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی خرگوش‌ها مانند جدول ذیل در نظر بگیریم. ذریع به همبستگی بین وزن اولی و وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی محاسبه کنیم. ذریع به همبستگی با آر نشون بدادیم و مساوی به سمیشن حاصل ضرب x و y در تعداد اینا منفی اوسط داتاهای x ضرب در داتاهای y بر انحراف معیاری x ضرب در انحراف معیاری y. خب برای از اینکه ما آر حساب بکنیم ما سمیشن حاصل ضرب یا مجموعه حاصل ضرب x و y رو به کار داریم، x بار رو به کار داریم، y بار رو به کار داریم، انحراف معیاری x رو به کار داریم، انحراف معیاری y به کار داریم. هر کدام از اجزا رو حساب میکنیم. خب داتا ما شماره خرگوش ها ما چند تا خرگوش داریم؟ 5 تا. پس n مساوی میشه با 5. وزن اولی به x نشون میدادیم. وزن اولی خرگوش ها هم داریم 1 2 1 3 2. خب برای از اینکه ما اوسط یا x بار حساب بکنیم، وقتی ما x بار حساب بکنیم میگیم که سمیشن x تقسیم تعداد داتا. سمیشن x مجموعه پیدا میکنیم. مجموعه به این قسمت هم نمیشه که خب یک بار دیگه هم کار میکنم که متوجه بشین. 1 و 2 3 3 و 3 1 و 2 3 3 و 3 6 6 و 3 9 چند شده؟ عدد 9. پس میایم اینجی 9 بر 5 9 بر 5 تقسیم میکنیم هر چی که میشه. خب سمیشن بگنه اینجا وای بار رو به کار داریم. وای بار چی رو حساب میکنیم؟ میگیم سمیشن و وای ها تقسیم تعداد. خب وای چیه؟ وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی با وای نشان دادیم. خب مجموعی حساب میکنیم. مجموعی میشه 27. جمع کنیم عدد 27 میشه دیگه. جمع ساده
27/5. هر کدام از اینا تقسیم میکنید ببینیم که عدد اعشاری اینا چند میشه. خب اینجا داریم که سمیشن حاصل ضرب x و y. x یا y اگر شما ضرب کنید 1 و 8 2 3 2 3 به 6 1 7 1 7 به 7 3 5 3 5 5 2 4 2 4 به 8 که ضرب کنیم x 2 y هم هست 4 ضرب کنیم حاصل ضرب x و y پیدا میشه. حالا چون اینجا ما مجموعی به کار داریم پس ما اینجا نوشته میکنم من این قسمت نوشته کردم البته مثلا داتای مربوط به وزن اولی و وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی خرگوش‌ها را مانند جدول زیر در نظر بگیریم. جدول برای ما داده. در جدول ما چی داریم؟ شماره خرگوش‌ها داریم. چند خرگوش داریم؟ 1 2 3 4 5. پس n برابر میشه با 5. وزن اولی به x نشون میدیم. وزن اولی خرگوش‌ها 1 2 1 3 2. وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی به y نشون دادیم 8 3 7 5 4. حاصل ضرب x و y. حاصل ضرب x و y. x y ضرب کنیم 1 8 به 8 2 3 به 6 1 7 به 7 3 5 15 2 4 به 8. حالا برای از اینکه ما بیایم جدول رو داده بریم ما گفته ضریب همبستگی بین وزن اولیه و وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی محاسبه کنیم. ضریب همبستگی ما به آر نشون میده و از این کنول به دست میاره. خب در کنول اجزایی که داریم ما میایم به دست میاریم. اینجا داریم سمیشن x y. این چی منو میده؟ مجموعه حاصل ضرب x و y. خب میایم اینا مجموعه میکنیم و هم جمع میکنیم. جمع کنیم ببینیم چند میشه. جمع ساده دیگه 44. خب بعد میایم اوسط x پیدا میکنیم و اوسط y پیدا میکنیم. اوسط x به x بار و اوسط y به y بار نشون بدیم. بار یعنی اینو خطی که تصریح انداخته میشه. خب برای از اینکه ما اوسط حساب بکنیم برای اوسط فرمول داشتیم که مجموعی داتا تقسیم تعدادی و مجموعی داتا تقسیم تعدادی. خب اینجا ما مجموعه اکسار 1 و 2 3 و 1 4 4 و 3 7 7 و 2 9. پس سمیشن اکسار شد 9. تعداد هم این داریم چند؟ این داریم 5. 9 بر 5 9 که تقسیم 5 کنیم 1.8 میشه اختصار هم بکنه 1 5 به 5 1 5 به 5. حالا 4 واحد دیگه بمونده خواهش رو بالا کنیم بغل 4 شما که 1 0 در نظر بگیریم 40 میشه 8 5 هم 40 1.8. خب میایم اوسط وای ها و وای بار نشون میدیم مجموعه داتا های وای تقسیم تعداد اینا. مجموعه وای چی بود؟ وزن بعد از تطبیق رژیم غذایی بود. درسته؟ خب میایم مجموعه حساب میکنیم. مجموعه چند شده؟ 27. خب به شما سوال خرم نشه چی رقم حساب میکنیم؟ جمع ساده ایه. نگاه کنیم 8 جمع 3 میشه 11 11 جمع 7 میشه 18 18 جمع 5 میشه 23 23 جمع 4 میشه 27 و تعداد 5 27 بر 5 27 تقسیم 5 کنیم 5.4 میشه. حالا در فرمول x بار رو پیدا کردیم y بار رو پیدا کردیم مجموعه حاصل ضرب x و y رو هم پیدا کردیم. چی باید پیدا بکنیم؟ بریم انحراف میاری x پیدا بکنیم و انحراف میاری y پیدا کنیم. برای از اینکه انحراف میاری x پیدا کنیم و انحراف میاری y پیدا کنیم بریم ورنیانس x پیدا میکنیم و ورنیانس y پیدا میکنیم و از ورنیانس که ما جذر بگیریم چی میشه؟ انحراف میاری میشه. بعد میایم به فرمول میگذاریم به ضریب همبستگی محاسبه میکنیم. برای از اینکه ما بریم ورنیانس حساب بکنیم خب میایم این جدول دیگه ضرورتی نیه جدول پاک میکنین. البته قسمت بالا رو پاک میکنم قسمت بالا نوشته میکنم. حالا تعداد خرگوش‌ها شماره خرگوش‌ها ضرورت نیه پاک میکنیم چون که ما نیاز داریم که خب انحراف میاری اکسار به شکل نشان بدین. مساوی میشه هر داتا منفی اوسطی و کل مربع. خب داتاهای x چنده؟ 1. اوسط اکسار x بار چند شده؟ 1.8.
1.8 کل مربع جمع 2 منفی 1.8 کل مربع جمع 1 منفی 1.8 کل مربع جمع 3 منفی اشاره ندارم 1.8 کل مربع جمع 2 منفی 1.8 کل مربع تقسیم تعداد ما چند تایه 5 این مساوی شده با 5 حساب میکنیم میشه 0.56. خب این سوال چند بار کار کردم ولی برای راحتی نوشته کردم جوابی رو. خب حساب کردن هم کاری نداره، شما از 1.8 کم بکنیم تفریق ساده نوشته میکنیم 1.0 کم بکنیم 1 قرض بکنیم میشه 10 از 10 که 8 بره 2 اشار خودی و 0 هم که داریم 0.2 خراب شد.